درود شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف مربع بسیار جذاب و زیبا. یک کار فوق العاده دلنشین و بافت بسیار شیرینی داره. این کار بسیار مناسب هست این کار برای بافت پتو، شال مبل، رو تختی و هر چیز دیگه‌ای که شما عزیزان دوست داشته باشید. اندازه این موتیف رو بهتون بگم، حدود 16 سانتی متر هست. یک موتیف مربع 16 سانتی متری هستش که من اون رو با قلاب شماره 3 میل و کانوای اکریل بافت زدم. کار فوق العاده ای هست. امیدوارم از بافت این کار زیبا هم لذت ببرید و از اون حمایت کنید. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً اون رو سابسکرایب داشته باشید و زنگوله هم فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو دنبال کنید و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت در ابتدای کار میایم یک حلقه جادویی میزنیم، یک زنجیره، درون این حلقه یک پایه کوتاه، یک زنجیره که به عنوان یک پایه بلند محسوب میشه برای ما و شروع میکنیم درون این حلقه پایه بلند میبافیم. ما توی این حلقه 11 تا پایه بلند میبافیم که با یک کوتاه یک زنجیره در پایان رج روی هم بشه 12 تا پایه بلند. به این صورت ما 12 تا پایه بلند داریم. در آخر رج میم نخ حلقه رو میکشیم. ببینید دوستان، ما اینجا گفتیم ابتدای رجمون یک کوتاه یک زنجیره بود. خب به این کار نداریم. میم روی اولین پایه بلندی که بافتیم بست میزنیم، ولی بست رو از پشت بافت میزنیم. به این صورت روی اولین پایه بلندی که بافتیم بست از پشت کار زدیم. برای شروع رج بعدی من میام روی این پایه یک کوتاه یک زنجیره‌ای که بافتم، حالا یک پایه کوتاه می بافم، یک زنجیره، 2 تا زنجیره دیگه هم برای فاصله بهش اضافه می کنم و میام روی پایه بعدی 4 پایه بلند یک جا بافت می زنم. به این صورت 3 و 4. حالا بست میزنم روی اولین پایه بلند از این 4 تایی‌ها و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. حالا 3 زنجیره میزنم برای فاصله. میام روی پایه بعدی تکرارش میکنم، 4 پایه بلند اینجا میبافم به این صورت و باز با یک پایه بست که روی اولین پایه بلند این قسمت میزنم یک ذرتی میبافم به این صورت. حالا 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد تکرار میکنم. ببینید دوستان، از این قسمت که یک پایه بلند بافتیم در واقع تکرارش میکنیم از اول رج. من میام اینجا عذر میخوام 4 تا پایه بلند میبافم و 2 3 و 4 تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. حالا 3 تا زنجیره، پایه بعدی یک پایه ذرتی میبافم با 4 پایه بلند و با یک پایه بست تبدیلش میکنم به یک ذرتی. در ادامه بافت 2 زنجیره میزنم، پایه بعد یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره و الگو رو تکرار میکنیم. ببینید شکل کار اون رو، 2 تا پایه ذرتی داریم که بینش 3 زنجیره فاصله است، 2 زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره و بافت پایه ذرتی ها به همین صورت ادامه میدم.
خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم دوستان، ببینید آخرین پایه‌ای که بافته شد همون پایه ذرتی هست. 1 2 3 4 تا دسته به این شکل ما باف زدیم. در پایان رج میام بست آخر رو 2 تا زنجیره رو ابتدا میزنم و روی زنجیره‌ای که بالای پایه کوتاه بافتیم یک پایه بست میزنیم. خب به این صورت این رج رو هم به پایان میرسونیم. خب برای شروع رج سوم من میام دور همین پایه که یک کوتاه یک زنجیره بوده به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم. این میشه به عنوان یک پایه بلند برجسته از رو. حالا 3 تا زنجیره دیگه بهش اضافه میکنم برای فاصله. در ادامه بافت میام در فضای زنجیره بین این 2 تا پایه ذرتی یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم. حالا فضای زنجیره بعد رو رها میکنم، میام این پایه بلند تکی که اینجا بافته شده دورش یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند برجسته از رو دیگه بافتم و 3 زنجیره میزنم. میام در فضای بین این 2 تا پایه ذرتی یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم و الگو رو از ابتدای رج میام تکرارش میکنم. فضای بعد رها میشه، میام دور پایه بلند تکی که بافتیم یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم و 3 زنجیره میزنم. در فضای بین 2 ذرتی یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم. الگو دوستان تکرار میشه، میام روی پایه بلند تکی که اینجا دارم یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره یک پایه بلند، 3 زنجیره و به همین صورت ببینید شکل بافت رو، به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدم من میام دور همین پایه که ابتدای کوتاه یک زنجیره بافتم دور همین پایه رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم به این صورت و 2 زنجیره میزنم. در ادامه ببینید یک کوتاه داشتیم، یک کوتاه یک زنجیره، روی اون اولین زنجیره‌ای که زدیم یک پایه بست میزنیم و رج رو به این صورت به پایان میرسونیم. این شکل بافتمون هست در پایان رج سوم. حالا برای شروع رج چهارم من میام دور همین پایه که الان روش بست زدم همینجا یک کوتاه برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم و همینجا یک پایه بلند برجسته از رو، انگاری که من 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا بافتم، 2 زنجیره میزنم. حالا میام روی پایه بلند بعدی گندمیش رو میگیرم، شروع به بافت پایه بلند میکنم، 1 2 3 4 و 5 پایه بلند رو یک جا بافتم، 2 زنجیره میزنم. در ادامه دور پایه بعد ببینید یه پایه وی اینجا داشتیم که برجسته بود دیگه، دور اولین پایهش میام 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. فضا رها میشه، دور پایه بعدیش 2 پایه بلند برجسته از رو تکرار میکنم به این صورت. خب و در ادامه 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی گندمی پایه بلند تک بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم و 5 پایه بلند رو اینجا تکرار میکنم به این صورت. 5 تا پایه بلند یک جا میبافم، 2 زنجیره میزنم. الگو رو از ابتدای رج تکرار میکنم، باز میام بافت این پایه برجسته ها رو روی پایه وی میبافم. اینجا پایه اولش 2 تا
پای بلند برجسته از رو یک جا می بافم، 2 زنجیره می زنم. دور پایه بعدی 2 پای بلند برجسته از رو می بافم، 2 زنجیره می زنم و میام روی پای بلند بعدی 5 تا پای بلند یک جا می بافم. ببینید این شکل بافتمون هست که داریم اون رو تبدیل به یک موتیف مربع میکنیم و کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدم، این پای آخری که نبافته برامون باقی مونده، 2 پای بلند برجسته از روی این پایه میبافم، 2 زنجیره میزنم و روی یک کوتاه یک زنجیره ابتدای رج بافته بودیم دیگه، روی زنجیرش یک پایه بست میزنم. به این صورت کار رو به اتمام رسونم. برای شروع رج پنجم دور همین پایه میام یک پایه کوتاه برجسته از رو می بافم، یک زنجیره به عنوان یک پای بلند برجسته از رو هست. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو می بافم و 2 زنجیره می زنم. حالا دور 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو به فاصله یک زنجیره، 1 2 3 زنجیره ها رو یادمون نره، 4 و 5 به این شکل. بعد از کوتاه پنجم 2 زنجیره میزنم، پای بلند پنجم میخوام 2 زنجیره میزنم، میام دور پایه بعد حالا یک پای بلند برجسته از رو میبافم، پایه بعدیش هم یک پای بلند برجسته از رو و 3 زنجیره میزنم. 2 پایه بعد هر کدوم یک پای بلند به صورت برجسته از رو می بافم، 2 زنجیره میزنم. حالا الگو رو تکرارش میکنم، میام دور 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو، 1 زنجیره، 1 اون رو ادامه میدم، 2 3 4 و 5 پایه بلند برجسته از رو به فاصله 1 زنجیره میبافم و این الگو رو دوباره تکرار میکنم. 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، 3 زنجیره، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و میام 5 تا پای بلند برجسته از رو میبافم به فاصله 1 زنجیره و این الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم 2 پای بلند برجسته از رو بافتم، 3 زنجیره میزنم و میام روی اون تک زنجیره‌ای، ببینید این پای کوتاه اینم تک زنجیره‌ای که زده بودیم یک پایه بست میزنم و رج رو به پایان میرسونم. برای شروع رج ششم دور همین پایه یک کوتاه برجسته از رو، 1 زنجیره، دور پایه بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام دور 5 تا پایه بعد حالا هر کدوم یک کوتاه برجسته از رو به فاصله 3 زنجیره، 1 2 زنجیره ها یادمون نره، 3 4 3 زنجیره و 5. خب به این صورت و در ادامه حالا 2 تا زنجیره میزنم، میام پایه بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا بافت میزنم، پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، حالا 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، عذر میخوام، و میام دور پایه بعدی
یک پای بلند برجسته از رو میبافم، پایه بعد 2 پای بلند برجسته از رو یک جا میبافم و این الگو رو دوستان میام تکرارش میکنم. ببینید الگو از اینجا الان تکرار میشه. در ادامه بافت 2 زنجیره میزنم، دور 5 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه برجسته از رو 3 زنجیره، 1 2 3 4 3 زنجیره و 5. ببینید این شکل بافتمون هست و در ادامه 2 زنجیره میزنم، میام دور پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو و حالا 6 تا زنجیره میزنم، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، پایه بعدیش 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم، 2 زنجیره میزنم و میام اینجا 1 پایه کوتاه میبافم، دور 5 تا پایه بلندم هر کدوم 1 پایه کوتاه برجسته از رو به فاصله 3 زنجیره. این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. خب من رج رو به پایان رسوندم. ببینید دوستان آخر رج روی 2 تا پایه آخری که داشتم اولیش 2 پایه بلند برجسته از رو، بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو. ما اینجا می اومدیم مثل اینجا 6 تا زنجیره می زدیم دیگه. حالا اینجا من 6 تا زنجیره نمیزنم، میام 3 تا زنجیره میزنم و روی این پای کوتاه که رها میشه روی اولین زنجیره، اون تک زنجیره‌ای که داریم، با 1 پایه بلند کار رو اتصال میدم، یعنی بست آخر من با 1 پایه بلند شد چون میخوام توی این فضا بافت انجام بدم. حالا برای شروع رج هفتم میام توی همین فضا 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، همینجا 2 تا پایه بلند میبافم. این گوشه بافتمون هست و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یعنی دورش رو میگیرم به صورت برجسته از روی 1 پایه بلند بافت میزنم، 2 و هم 3. در ادامه 2 زنجیره میزنم و این فضا رها میشه. در فضای بعدی 1 پایه کوتاه 3 زنجیره 4 مرتبه تکرار میشه، 1 کوتاه 3 زنجیره، 2 1 کوتاه 3 زنجیره 3 و فضای آخر این قسمت 1 پایه کوتاه. ببینید به این صورت. بعد از کوتاه چهارم 2 تا زنجیره میزنم، این فضا رها میشه، میام دور 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. بهتون نشون بدم این شکل بافتمون و بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام درون فضای 6 زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 5 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. به این شکل و دور 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و الگو رو از ابتدای رج تکرارش میکنم. ببینید دوستان الان از اینجا میایم این الگو رو به همین صورت تکرار میکنیم. 2 تا زنجیره میزنم، این یک فضا رها میشه، فضای بعدی 1 کوتاه 3 زنجیره 4 مرتبه تکرار میکنم، 1 کوتاه 3 زنجیره 1 کوتاه 3 زنجیره و کوتاه 4 رو که بافتم 2 زنجیره میزنم، میام دور 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو و در فضای گوشه هم که بافت گوشه رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند 5 زنجیره 3 پایه بلند الگو تکرار میشه.
خب رج رو که به پایان رسوندم، ببینید آخر رج 3 تا پای بلند تک بافتم. حالا میام توی فضای زنجیره آخر هم 3 پای بلند میبافم. این گوشه است. خب اینجا دیگه 5 تا زنجیره نمیزنم، میام 2 تا زنجیره میزنم و روی یک کوتاه داشتیم، یک زنجیره ابتدای رج، روی اون زنجیره ابتدای رج با یک پایه بلند کار رو اتصال میدم و به این صورت بافت به اتمام میرسونم. خب این پایان رج هفتمه. حالا برای شروع رج هشتم میام توی همین فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همینجا 2 تا پایه بلند بافت میزنم و در ادامه میام دور 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1 2 3 و پایه بعد 4 پایه بلند برجسته از رو و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. این 2 تا پایه بلند رو رها میکنم، این فضا رها میشه، میام توی فضای بعدی یک کوتاه 3 زنجیره 3 مرتبه تکرار میشه. فضای بعد یک کوتاه 3 زنجیره و فضای بعدی کوتاه سوم. خب به این صورت در ادامه حالا 1 2 3 4 و 5 زنجیره میزنم، یک فضا رها میشه، 2 تا پایه بلند رها میشه. ببینید 1 2 پایه رها، پایه بعدی از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند برجسته از رو میکنم و 4 پایه بلند به این صورت میبافم به این شکل تا میرسم به گوشه بافتمون. توی این فضای گوشه 3 پایه بلند میبافم و 3 زنجیر فاصله همونجا 3 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. ببینید این یک ضلع کارمونه که حالا از ابتدای رج میام این بافت رو تکرارش میکنیم به این صورت که دور 4 تا پایه اول هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 3 و 4 5 زنجیره میزنم، یک فضا رها، این 2 تا پایه رها، یک فضا رها، فضای بعدی یک کوتاه 3 زنجیره، یک کوتاه 3 زنجیره و فضای بعد یک پایه کوتاه، یعنی 3 بار تکرارش کردم. 5 تا زنجیره میزنم، یک فضا رها میشه، 2 تا پایه رها میشه، از پایه بعدی شروع به بافت میکنم، 4 تا پایه بلند برجسته از رو و به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو تکرار میکنم. 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 3 پایه بلند میبافم و الگو رو کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدم 4 پایه بلند برجسته از رو بافتم. تو فضای آخر یعنی گوشه آخر 3 پایه بلند رو میبافم و اینجا به جای 3 تا زنجیره یک زنجیره میزنم و میام روی اون تک زنجیره ابتدای رجم با یک پایه متوسط کار رو به پایان میرسونم. خب حالا برای شروع رج نهم توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه تکرار میشه و از پایه بعدی شروع میکنم. 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند برجسته از رو که بافتم 3 زنجیره میزنم، این 2 تا پایه رو رها میکنم، در فضای 5 زنجیره‌ای میام یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم،
در فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. باز تو فضای 5 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه. از پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند برجسته رو میکنم و اینجا هم 5 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو. 4 و 5. یک زله مونه. به گوشه بافت حالا که رسیدم، توی گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم و ادامه میدم. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم به این شکل. 3 4 و 5 پایه بلند برجسته از رو و در ادامه 3 زنجیره میزنم. الگو تکرار هست دوستان. این 2 تا پایه رها شد. تو فضای 5 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم، فضای بعد یک کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 3 زنجیره. توی فضای 5 زنجیره‌ای هم یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه 3 زنجیره میزنم. 2 پایه رها میشه. از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم، 5 تا پایه بلند و بافت گوشه که دیگه تکرار هست دوستان. به این صورت اون رو ادامه میدم. به فضای آخر، در واقع به آخر رچ که رسیدیم، 5 پایه بلند رو بافتیم. توی فضای آخر 2 تا پایه بلند رو میبافیم. گوشه آخر هست. حالا اینجا فقط یک زنجیره میزنم و میام روی اون تک زنجیره ابتدای رنج که بالای پای کوتاه بافتیم با یک کوتاه یک بست میزنم، کار رو به اتمام میرسونم. برای شروع رنج دهم میام توی همین فضا 2 پایه کوتاه میبافم و از روی اولین پایه بعد روی هر پایه یک پایه کوتاه پایه کوتاه ساده. 1 2 3 4 5 6 7 پایه کوتاه بافتم. در فضا 1 2 3 زنجیره، پایه کوتاه رها میشه. فضای بعد 1 2 3 پایه کوتاه رها میشه. فضای بعد 1 2 3 پایه کوتاه، فضا رها، فضای بعدی تکرار میکنم. 3 پایه کوتاه میبافم. این رنج پایانی هست دوستان. این پایه کوتاه رها، فضای بعد هم 3 پایه کوتاه بافتم. خب یعنی تو این فضاها ببینید 1 2 3 4 5 تا فضا داشتم که تو هر کدوم 3 تا پایه کوتاه بافتم و در ادامه روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 2 3 4 5 6 و 7. توی فضای زنجیره گوشه 2 پایه کوتاه که توی همه گوشه تکرار میشه. 1 زنجیره همینجا 2 پایه کوتاه میبافم و الگو میدم. از روی اولین پایه 7 تا پایه کوتاه میبافیم و این الگو تکرار میشه دوستان. روی پایه بلند ها هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و به فضاهای زنجیره‌ای هم که رسیدیم تو هر فضا 3 پایه کوتاه میبافیم. دیگه روی پایه کوتاه ها بافت انجام نمیدیم. خب به این صورت 3 کوتاه 3 کوتاه 3 تا 3 تا 7 پایه. به گوشه که رسیدم 2 پایه کوتاه یک زنجیره، 2 پایه کوتاه
این الگو رو به همین صورت دور تا دور کارم تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم 7 پای کوتاه رو بافتیم. توی فضای آخر هم 2 پایه کوتاه اینجا میبافیم، یک زنجیره میزنیم. دوستان این پایان رج برای من هست. شما اگه دوست داشتید میتونید موتیفتون بزرگتر باشه یه چند رج دیگه رو هم ساده بافی رو ادامه بدید. میتونید با سوزن به تمیزکاری بافت رو انجام بدید. روی اولین پای کوتاهی که بافتیم نخ رو میکشیم میاریم، بعد دوباره برمیگردونیم همون سر جای خودش و میبریم پشت بافت. میتونید همونطور که گفتم با سوزن هم این کار رو دوستان انجام بدید. به این صورت. خب دوستان این هم از پایان آموزش این موتیف مربع جذاب و زیبا که با هم اون رو به اتمام رسوندیم. امیدوارم که از بافت این آموزش زیبا هم لذت ببرید. ببافید، توی انواع بافت‌های مختلف از اون استفاده کنید. کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی هستش. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.